آذربایجان و روس ها میگفتن که نفت چیزی با انگلیس ها دادید، نفت شما رو باید به ما بدید. اما وقت هیچ بود رزمارا رفت پیش شاه. رزمارا برداشت بودن پیش شاه گفت من نخست وزیر بکن، من این رزمی رو بکن. گفت چطوری؟ تو گفت نخست وزیر بکن. رزمارا نخست وزیر شد. وقتی نخست وزیر شد 4 تا کمونستان ایران و خواهر خود شاه رفتن پیش روسیه. اون وقت استالین بود. گفت شما آذربایجان رو تخلیه کنید و نفت شما رو به شما میدیم. اون شاه گفت نه اینا تخلیه نکنید، من درست کنم. رزمارا یه سیاستمدار قوی بود. وقتی نخست وزیر شد تمام روزنامه ها علیه فحش میداد. خود رزمارا گفته بود به من فحش بدید. روزنامه امروز نزول چاپ کرده بود تو روزنامه هاش که هر کس رزمارا را بکشه و این خونه را به شما بخواد. این روزنامه سندش نوشته بود که مقاله‌اش انداخته بود. 100,000 تا گرفت. 100,000 تا خیلی چیزی بود. بعد از میکشه هر کس از این خونه را میدن. اینا رفتن روسیه. اونجا گفتم باید نفت شما رو میدید به شرطی که شما آذربایجان اول تخلیه کنید. اینا با این طرفاً آذربایجان روس‌ها تخلیه کردن. ولی وقتی تخلیه کردن وقت بعدی سباب شد. دوباره باید انتخابات شد. اونا به روس‌ها گفتن ما 100% وقتی که انتخابات شد 90% هیچی میگفتن من میدم، ولی 70% مردم رأی ندادن. وقتی نخست وزیری رزمارا تمام شد هیچ کس به رزمارا رأی ندادن. همه فحش رأی ندادن و در نتیجه روس‌ها رفته بودن از این سر دادن و ایران وارد آذربایجان شد. آذربایجان تو منطقه سردسیر بود. برف زیاد میومد و خیلی من شبها باید میرفتیم دود بگیریم. من ساعت 4-5 وقتی که باید میرفتیم دودمایی ما مشخص بود نزدیک خونه ها میرفتیم. اونقدر چیز با برف میومد که با از خدا که گفت خدا قبل از ما یکی رفته باشه ما پجامو بذاریم جای اون رد بشیم. و در ضمن وقتی کفشام هم لاستیکی نبود، کفش معمولی بود. شبا اون کفشام رو میذاشتیم زیر کرسی یا بخاری که خوش میشه. وقتی که زیر بخاری میذاشتیم یا زیر کرسی میذاشتیم این آب و شجرش خوش میشد. کفشا هم بخور خورده بازون به بابا بودن. 6 سالم بود که برای همسایشی یه روز زودتر از من رفته بود. من سپردم دست اون که منو ببره راه گم نشم. رسیدیم به ابتدایی را خوندیم. اون بر هم رسیدیم آرزو میکردیم که دبیرستانی باشیم. دیگه بزرگ شدیم. آقا اجازه بده تنهای همیشه بریم. اون بر هم رسیدیم. گفت ای کاش ما دانشجو بود. یه فامیلی داشتیم. اون پزشک ارتشی بود. و گفت که اگر بخواهیم یه جایی بفراشی راحت داروسازی بود. هیچ گونه معمولیتی نداره. داروخانه همیشه داره. ولی اگر بخواهیم برابر برید یه وقت پزشکی رو بردار اون برابر هم میفرستن. اول داروسازی بردار. من وقتی که داشت بودی شرایطی بودی در چه سقف اول میشنستم. اول دو تا دختر بودن. یکی برشت یکی بر. اون وقت اونا همیشه با هم دیگه فارسی حرف زدن. همیشه ما بیه اونا نمیدونش چه هیچ یک ترشید نمیدونن که هر چی مطرحش بود میگفته. نه این چیزا با اینطوری نه مطرحش ترشه. اون یکی مثلا لباس قرمزه مثلا اسمش یکی لباس. به من میگفتن که حساب از آن حساب ترکی دیگه نمیدونی که ترکی مواظب باش. اینو ببین
حاصل واضح باشه تا اینکه دانشگاهی آخر امتحانش بود تمامی آزمایشی بود که 2 ساعت باید آزمایشگاه باشه. وقتی که یادی بود اینجا به من گفتن که خب خود شما راحتید، شغل دارید، کار دارید، حقوق دارید و باید بریم و این برای شغل پیدا کنید. و من گفتم که برای شما خیلی مشکله، زبان فارسی ترکی نمیدونی، شغل پیدا شده تو تبریز خیلی مشکل طور شد. این همه ما 4 سال بهم خونده آره این هم حجا اگر نخوابید من آواز میکنم، آواز من صدا خیلی خیلی بردون نه آواز نمیخوام